سرخط خبرها، تست موشک 300 کیلومتری در ایران. جنگ آمریکا و چین بر سر سازمان بهداشت جهانی. اعلام پیروزی از سوی ترامپ بعد از شکست طرح استیضاح. و هشدار طالبان به ناتو. درود بر شما همراهان عزیز. به تازه ترین رویدادهای این ساعت خوش آمدید. مشروع خبرها، تست موشک 300 کیلومتری در ایران. نیروی زمینی ارتش ایران موشکی با برد 300 کیلومتر را آزمایش کرده. سرتیپ کیومرث حیدری، فرمانده نیروی زمینی ارتش ایران، با اشاره به تست عملیاتی موشک هوشمند 300 کیلومتری نزاجا گفت: نیروی زمینی با بهره‌گیری از ظرفیت‌های فکری و ایده پردازان نخبه خود متناسب با نیاز عملیاتی امروز تلاش می‌کند تا یگان‌ها را از تحرک و کارآمدی لازم برای مقابله با تهدیدات نوین آماده کند. وی گفت: امروز در نیروی زمینی ارتش 28 طرح لبیک را که هر کدام جامعه هدف خود را مد نظر دارد در دستور کار قرار دادیم. سرتیپ حیدری همچنین با اشاره به توانمندی نیروی زمینی ارتش در حوزه توپخانه، راکت اندازها و راکت ها از تست موشک با برد 300 کیلومتر توسط یگان موشکی نزاجا همزمان با برگزاری این جشنواره در یکی از مناطق کشور خبر داد. فرمانده نیروی زمینی ارتش گفت: ما به جنگ به عنوان یک علم و هنر نگاه می کنیم. برای جنگیدن و دفاع اثر بخش از نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران باید عالم شده و به انواع علوم مجهز شویم. لذا در نیروی زمینی طبق یکی از طرح‌های لبیک توجه ویژه‌ای به کارکنانی که دارای ایده‌های نو و مخترع و منشأ حرکات جدید هستند کرده ایم. جنگ آمریکا و چین بر سر سازمان بهداشت جهانی. کاخ سفید روز شنبه از چین خواست تا داده‌ها و اطلاعات مربوط به شیوع ویروس کرونا را در دسترس قرار دهد. واشنگتن در عین حال نسبت به روش تبادل گزارش مربوط به ویروس کرونا از طرف سازمان بهداشت جهانی عمیقا ابراز نگرانی کرده. جیک سالیوان مشاور امنیت ملی کاخ سفید در بیانیه ای اعلام کرد که باید این گزارش فارغ از دخالت‌های دولت چین منتشر شود. در طرف مقابل، سخنگوی سفارت چین با بیان اینکه آمریکا باعث آسیب به همکاری چند جانبه در عرصه بین‌الملل با سازمان بهداشت جهانی شده گفت که نباید انگشت اتهام را به سمت چین و کشورهای دیگر گرفت که از سازمان بهداشت جهانی در جریان شیوع کووید 19 حمایت کردند. در بیانیه سفارت چین در آمریکا که روز یکشنبه منتشر شد آمده است، سازمان بهداشت جهانی یک سازمان معتبر و چند جانبه بین المللی در زمینه بهداشت است، نه یک سازمان تفریحی که در آن به راحتی وارد و خارج شده. این بیانیه از ایالات متحده خواسته است تا با اقدامات واقعی از کار سازمان بهداشت جهانی حمایت کرده و در مبارزه جهانی با ویروس کرونا کمک شایسته کند. ایالات متحده تیر ماه سال جاری به طور رسمی اعلام کرد که از سازمان بهداشت جهانی خارج می شود. این خروج تا تیر سال آینده اعمال نمی شود. پس از آنکه آمریکا خواستار بازبینی داده‌ها و اطلاعات تیم انظامی سازمان بهداشت به چین شد، دبیر کل سازمان بهداشت جهانی روز جمعه اعلام کرد که تمام فرضیات درباره شیوع ویروس کرونا همچنان محتمل هستند. اعلام پیروزی از سوی ترامپ بعد از شکست طرح استیضاح. دونالد ترامپ رئیس جمهور سابق آمریکا بامداد یکشنبه از اینکه در دادگاه استیضاح دوم خود در سنا تبرئه شد استقبال کرد. ترامپ با صدور بیانیه‌ای در این باره ابتدا از وکلای خود و همچنین سناتورها و نمایندگان کنگره که به استیضاح وی رأی منفی داده و از او دفاع کردند تشکر کرد. وی سپس به انتقاد از حزب دموکرات پرداخت و گفت: ناراحت کننده است که در دوران ما یک حزب سیاسی در آمریکا مسیر آزادی برای بدنام کردن قانون، لکه‌دار کردن اجرای قانون و استفاده عدالت به عنوان ابزاری برای انتقام‌جویی کسانی دارد که با آنها مخالف هستند. رئیس جمهور سابق آمریکا دادگاه استیضاح دوم خود را پیگرد متوهمانه دیگری در تاریخ این کشور توصیف کرد و اظهار داشت هیچ رئیس جمهوری چیزی مانند این را تجربه نکرده بود و این بدان دلیل است که مخالفان ما نمی توانند فراموش کنند که حدود 75 میلیون نفر به ما رأی دادند.
ترامپ در اظهاراتی که رنگ و بوی بازگشت به عرصه سیاست در 4 سال آینده را داشت گفت جنبش تاریخی وطن پرستانه و زیبایی آمریکا را دو عظمت شروع می کنیم. در ماه‌های پیش رو چیزهای زیادی برای به اشتراک گذاشتن با شما دارم. وی همچنین افزود ما کارهای بسیار زیادی پیش روی خود داریم و به زودی با دیدگاهی برای آینده روشن، درخشان و بدون محدودیت برای آمریکا ظهور خواهیم کرده. سناتورهای آمریکایی بامداد یک شنبه طی رأی‌گیری در جریان پنجمین روز بررسی دومین استیضاح رئیس جمهور سابق این کشور او را از اتهامات تبرئه کردند. اتهام مطرح شده علیه ترامپ در طرح استیضاح دوم تحریک به شورش معرفی شده و به اقدام او در تحریک هوادارانش برای حمله به ساختمان کنگره در جلسه 6 ژانویه هنگام شمارش آرا گزینندگان الکترال کالج برای تایید پیروزی جو بایدن در انتخابات مربوط می شود. سناتورهای جمهوری خواه در حالی از رئیس جمهور سابق همحزبی خود دفاع کردند که 3 روز پیش مدیریت کنندگان دادگاه استیضاح رئیس جمهور سابق آمریکا فیلم‌های بهت‌آوری از روز حمله حامیان وی به ساختمان کنگره، ضرب و شتم ماموران پلیس و گریختن هراسان مسئولان آمریکایی از جمله معاون رئیس جمهور سابق منتشر کردند. هشدار طالبان به ناتو. طالبان به ناتو درباره تداوم جنگ در حال هشدار دادند که این ائتلاف در حال بررسی خروج برنامه‌ریزی شده از افغانستان است. به نقل از خبرگزاری فرانسه، وزرای دفاعی از ائتلاف ناتو قرار است در روزهای آتی به بررسی ماندن یا رفتن 10,000 نیروی این ائتلاف از افغانستان بپردازند و این نشست در حالی برگزار می‌شود که خشونت طالبان در افغانستان رو به رشد است. طالبان در بیانیه اعلام کرد پیام ما برای نشست قریب الولوغ ناتو در سطح وزرای دفاع این است که تداوم اشغالگری و جنگ در افغانستان نه به نفع شما و نه به نفع مردم ما و شماست. در ادامه این بیانیه همچنین آمده است کسی که خواهان گسترش جنگ و اشغال است درست همانند 2 دهه گذشته در قبال آن مسئول خواهد بود. دونالد ترامپ رئیس جمهور سابق آمریکا با طالبان در سال گذشته میلادی در دوحه قطر توافقی را امضا کرد که بر اساس آن نیروهای خارجی در صورتی که طالبان روابطش را با القاعده قطع کند و مذاکرات صلح با دولت کابل را انجام دهد از افغانستان تا می 2021 خارج می شوند. بینندگان عزیز، ممنون از اینکه تا پایان با ما همراه بودید. لطفاً چنل ما رو دنبال کنید و نظرات خودتون رو در قسمت کامنت با ما به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی، وقت خوش.